needs to know who Catherine Ravenscroft really is. The world needs to know the truth. سلام. بعضی از سریال‌ها انقدر خوبن که بنز کافی مورد توجه قرار نمیگیرن. امروز میخوام یکی از اونها رو بهتون معرفی کنم. Destiny doesn't knock on any door. It crashes in without permission and grabs you mercilessly by your soul. سریال سلب مسئولیت ساخته شرکت اپل تیوی. روایت اول روایت پیرمردیه که به واسطه روایتگری همسر خودش که اون هم به واسطه عکس‌های روی دوربین پسرش یک واقعی رو تعریف میکنه. I did feel sorry about what happened. I really did. He was only a child after all. روایت دوم روایت زنیه که توی اون ماجرا دخالت داره و هیچ کس بهش اجازه نمیده که حتی بازگو کنه روایتشو. دقت میکنین چجوری میشه؟ یک نفر به چیزی متهم میشه به واسطه چیزهایی که نه روایتگری درجه یک، نه به عنوان یک فردی که اونجا حضور داشتن، به واسطه چیزهایی که از اون واقع باقی مونده، اینها کسی رو محکوم میکنن و کسی که محکوم میشه کسی اصلا بهش اجازه دفاع کردن از خودش نمیده و این یک زنه. یک حادثه‌ای که 20 سال قبل رخ داده چطوری میتونه رو زندگی الان آدما تأثیر بذاره و اون حادثه دو تا زاویه دید داره و چه تأثیری تو زندگی هر کدوم از اون افرادی میذاره که تو اون حادثه دخیل هستن. Please listen. I'm sorry. There's so many things that I should have told you. You know, things I really do want you to know, but I just don't know how to tell you. I don't know where to start. قبل از اینکه خیلی جلو بریم و فراموش کنم این نکته رو بگم. کیت بلانش نقش اول این سریاله. کیت بلانش یه خصوصیتی داره. اول که بازی‌های ظریف و خیلی خوب در میاره، دوم میتونه بازی‌های دوگانه رو انجام بده. یعنی در عین حالی که یک زن قدرتمنده که میتونه همه کاری انجام بده، بعضی وقتا میتونه نقش یک زن کاملا ضعیف که مورد ظلم قرار گرفته رو بازی کنه و انتخاب کیت بلانش برای این نقش یک انتخاب فوق‌العاده بوده. به معنای واقعی کلمه از پس تک تک سکانس های این سریال برمیاد کیت بلانش. یکی از هوشمندی‌های دیگه که کارگردان توی ساخت این سریال به کار میبره اینه که داستان وقتی مربوط به 20 سال قبل میشه، هنرپیشه‌ای که 20 سال پیش اون نقش رو بازی میکنه با هنرپیشه‌ای که در حال حاضر درگیر اون حادثه 20 سال پیشش هست متفاوته. این خیلی هوشمندانه است. انسان‌ها تغییر میکنن و نه فقط این تغییر فیزیکیه که روحی هم هست، ولی کارگردان همین تغییر رو فیزیکی هم حتی اعمال کرده. یعنی یک هنرپیشه دیگر رو آورده که نقش جوونی‌های کیت بلانش رو بازی کنه. داستان سریال از این قراره که یک حادثه 20 سال پیش اتفاق افتاده که یک فرزندی مرده از یک خانواده‌ای. حالا مادر خانواده در رابطه با مرگ فرزند خودش یک کتابی نوشته که اون کتاب بر اساس یک سری از عکس‌هایی هست که به دستش رسیده و بر اساس اون عکس‌ها روایتگری میکنه که چی شد فرزند من کشته شد تو اون حادثه. این یه ور قضیه است. توی اون کتاب مادر اون فرزند سعی میکنه کسی رو محکوم کنه به این که تو باعث شدی فرزند من کشته بشه. تقریبا تو طول این 7 قسمت سریال ما شاهد روایت این مادر هستیم و در انتهای قسمت آخر ما شاهد روایت یک زن هستیم که اونه که محکوم شده. وقتی ما راجع به این سریال میخوایم صحبت کنیم، اولین چیزی که به ذهنمون میرسه اینه که چرا ما باید چیزهایی رو که دوست داریم بپذیریم. یک عکسی رو میبینیم، یک فیلمی رو میبینیم
و ذهن ما تصمیم میگیره بر اساس اون فکر، بر اساس اون تصویر، بر اساس اون ویدیو شروع کنه به قضاوت کردن صحیح و غلط ها، قربانی ها و جلاد ها که چه کسی جلاده چه کسی قربانیه. If it hadn't been for Jonathan, I'm sorry, I thought it was a mistake coming here. you're remarkable. How can you sleep at night? How can you live with yourself? I'm so sorry about your illness, but there's nothing I can do to help you. He saved your son. I wish he hadn't. Don't you find it exhausting pretending to be someone you're not? در این بین همه دست و پا میزنن که به واقعیت پی ببرن، اما هیچ کس سعی نمیکنه بشنوه که روایت زن چیه. همه بر اساس اون عکس و اون کتاب، اون عکس ها و اون کتاب تصمیم میگیرن که کی چه کاری انجام داده و دوست دارن هم اینجوری فکر کنن. دوست دارن اون چیزی که توی کتاب نوشته شده و اون عکسی که به دستشون رسیده اون رو باور کنن، نه اعترافات فردی رو که دارن محکومش میکنن. Emily! Robert? Sorry, Emily, where did this come from? Someone left it at reception. Who? Janice said that it was an old man. He said that you were... I'm so sorry. Oh God, I should have told you. What exactly happened? It's not like... It was so long ago. I know exactly what it was. I shared that bedroom with you. Yes, I know. I should have told you. As I remember, we were barely making love then anyway, which is why I bought you this fucking underwear. Robert, just stop. I'll tell you, but if you just listen. توی یکی از قسمت‌های سریال کارگردان یه سرنخ میده به مخاطبش که مخاطبش باید اون سرنخ رو دنبال کنه. اگه دنبال نکنه میرسه به اون نقطه‌ای که داره اشتباه تصمیم میگیره. این سرنخ در انتهای قسمت 2 و ابتدای قسمت 3 به زاویه دوربین تو صحنه‌ای که مرد داره زن رو ترک میکنه دقت کنید. ابتدای قسمت 3 از داخل ماشین میبینیم، انتهای قسمت 2 همه چیز ما از بیرون میبینیم. این داره به ما میگه که زاویه دیدتون رو عوض کنید. اون چیزی که من دارم به شما میگم که داستان اینه باور نکنین و این ظرافت خیلی قشنگی داره توی روایت این فیلم، این سریال برای مخاطب خودش. I'm so sorry. Robert, please don't. Robert, Robert. یکی از کارهای هوشمندانه خیلی خیلی خوبی که کارگردان تو سریال انجام داده نقش راویه. راوی کاراکتریه که حضور فیزیکی نداره. در حقیقت راوی شخصیه که وجود فیزیکی نداره و ما فقط صداش رو میشنویم که داره انگاری از روی اون کتابی که حالا مد نظر این سریال هست داره داستان رو میخونه برای ما و هر چیزی که ما دریافت میکنیم از صحبتهای این راویه، یعنی کتاب داره واسه ما خونده میشه و اینکه خود راوی وجود خارجی نداره تو کتاب خیلی کمک میکنه به اینکه بتونه منظورش رو کارگردان برسونه. البته که 2 راوی داره. راوی دیگه پیرمردی هست که توی داستان نقش داره، اما راوی اصلی که از رو کتاب میخونه اصلا هنرپیشش دیده نمیشه، فقط ما صداشو میشنویم روی تصاویر. Robert recognizes that he can't drive to work. He daren't risk it. Surely he's still over the limit. He could call for a cab, but decides that he'll take the bus. کارگردان تصمیم گرفته که یه راوی داشته باشه. این راوی فقط اون کتاب رو نمیخونه برای ما، یعنی در جاهای زمان حال رو هم برای ما روایت میکنه. فاصله بین سینما، سریال و ادبیات از بین میره. انگاری ما داریم یه کتاب صوتی تصویر میشه برامون، داریم میبینیم، فقط نمیشنویم اون کتاب رو. توی این سریال خیلی صحنه‌های اروتیک زیادی میبینیم. یکی از هدفهای کارگردان اینه، میگه دوست داری اینجور صحنه‌ها رو ببینی؟ باشه من بهت نشون میدم، با جزئیات هم نشون میدم و این کار رو هم انجام میده، با جزئیات نشون میده، اما میگه روی نتیجه گیری اخلاقی تو نباید این چیزهایی که من به تو نشون میدم تأثیر بذاره و این در یک جایی مثل سیلی میمونه به صورت مخاطب خودش که
هر چیزی رو که میبینی باور نکن این روایت کسی دیگه ایه، اما چون تو دوست داری این صحنه ها رو ببینی باور میکنی که این روایت درسته، در حالی که روایت صحیح جای دیگه ایه. Does she like it? I think so. Sure, she likes it very much. And در یک صحنه از این سریال ما پدر و مادر رو میبینیم که فرزندشون از دست دادن و اومدن همون جایی که فرزندشون غرق شده و دریا موجهاشو میکوبه به اینها. همزمان یک شعر خیلی زیبا از مارک توین گفته میشه و این صحنه به قدری شاعرانه است که خواه ناخواه ما رو به این فکر میبره که حق با این هاست، ترحم ما رو برمیانگیزانند نسبت به همین پدر مادری که تو این صحنه شاعرانه ما الان داریم میبینیم و کارگردان داره این رو بیان میکنه. شاعرانگی، زیبایی، اروتیک، اینا باعث نشه که ذهنتون درگیر این بشه که پس حق به جانب اون آدمه. یعنی برای که بتونین قضاوت کنین باید همه اینا رو دور بریزین. A poem that Mark Twain placed upon his daughter's headstone. Warm summer sun, shine kindly here. Warm southern wind, blow softly here. یک سکانس تکراری توی این سریال داریم، سکانس اتوبوس. خیلی خیلی جالبه. هنرپیشه مرد سریال وقتی توی اتوبوس نشسته دوربین اونو از تو نشون میده و چیزهایی که تو ذهن اون میگذره رو راوی نقل میکنه. اون بیشتر در رابطه با اطرافش داره نظر میده توی ذهن خودش. همون سکانس مربوط به اتوبوس زن، اون سکانس از بیرون به درون ما داریم میبینیم، یعنی دوربین بیرون اتوبوس قرار گرفته و افکار زن در رابطه با اطرافیانشه، در رابطه با احساسات و عاطفشه. این تضاد رو خیلی خیلی خوب کارگردان نشون میده توی این سریال. Racist or patronizing, or both, and decides they probably are. This presumption of simplicity. That morning, your mother didn't say anything, and you are moved by the thought that she knows and doesn't judge you. کارگردان این سریال آلفونسو کوارونه. آلفونسو کوارون بیشتر فیلم های سینمایی میسازه و فیلم های خیلی خوبی هم میسازه. فیلمی مثل روما رو ساخته، فیلم مثل جاذبه رو ساخته، توی فیلم نسل بشر کارگردان بوده و فوق‌العاده کارهای قوی میکنه. خیلی هم علاقه‌منده که سکانس پلان بگیره صحنه ها رو. حالا این نکته رو گفتم که این رو اضافه کنم. کارگردان به جزئیات خیلی توجه میکنه. به عنوان نمونه الان ما 2 روایت داریم از صحنه‌ای که توی کنار ساحل توی دریا قراره اتفاق خاصی بیفته. یک روایت توسط زن بیان میشه، یک روایت تو کتاب نوشته شده. هر دو این روایات رو ما میبینیم، اما دقت کنین ببینین رنگ لباس زن تغییر میکنه تو 2 روایت. یکیش قرمز نماد شهوت، یکیش مشکی نماد غم. این 2 روایت با جزئیات کارگردانه که مفهوم پیدا میکنه. دقت کنین به این سکانس. It was bouncing and he was just being pulled further and further out, and when the water reached my waist I froze. این سریال یه سکانس خیلی مهم و یه دیالوگ خیلی مهم داره. اول سکانسش رو بگم. توی یکی از سکانس ها زن سریال سیلی میزنه به کاراکتر روبرویش که مرد سریاله. اون سیلی رو اون کاراکتر نمیخوره، ما مخاطب داریم میخوریم. ما داریم سیلی میخوریم که تازه چشممون رو باز کنیم و دقیقاً تو ادامهش این دیالوگ رو بیان میکنه که حالا بشین واسه بگم حقیقت چیه. هی با واقعیت های یک عکس و یک کتاب خودتو سرگرم نکن. اون سیلی خیلی خیلی بجا و به صورت مخاطب اصلا میشینه. وقتی سریال رو ببینین تو اون لحظه متوجه میشین منظور منو. She was remarkable. Now I can start.
You watched him. You did nothing. You I am stood not there. finished! You sit down! Now I want you to understand what happened the night before. Your wife based this book on a few photographs. But photographs are not reality. You said yourself, they are a fragment of reality. Now, the night before your son died. حالا میرسیم به مهمترین جمله و دیالوگ سریال. چرا شک نکردی؟ چرا تردید نکردی؟ چرا فکر نکردی که ممکنه این چیزی که داری بیان میکنی حقیقت نباشه و اشتباه باشه؟ و این خطاب به همه ما مخاطبین این سریاله که چیزی که تو رسانه ها میبینیم، چیزی که تو اطرافیانمون میبینیم، چشم و گوش بسته باور نکنیم. به صرف این که دیدیم هم باور نکنیم، چون ممکنه یک قسمتی از حقیقت باشه. حقیقت در مفهوم کلیش معنا رو میرسونه و واقعیت بعضی وقتا اشتباه میندازه آدمو. Why didn't you question it? No, Mr. Ravenscroft. Why didn't you? Doors closing.